تو این ویدیو بچه قرار در مورد فورکست یا اون حالت پیشبینی صحبت بکنیم که بهتون این قابلیت رو میده که توی نسبت به تاریخ‌هایی که دارید و روند فروشی که روی اون تاریخ‌ها دارید بتونید یک برنامه‌ریزی و یک پیشبینی داشته باشید یا اون مبحث پردیکشن کاملا پیاده سازی بکنید برای اینکه بتونید استراتژی هایی برای سالهای آیندهتون بچینید و بتونید از این پیشبینی استفاده بکنید. خب پیشبینی اینجا هم بازم مثل الگوریتم های دیگه ای که خود نرم افزار بهتون ارائه میده، حجم زیاد داده خیلی مهمه. حجم کم میتونه پیشبینی رو دچار مشکل بکنه و پیشبینی دقیقی رو بهتون نده. نکته ای که وجود داره بچه‌ها، برای پیشبینی کردن حتما دو تا موضوع رو حواستون باشه. یک، اینکه خیلی داده هاتون به صورت شارپی بالا پایین نشه، چون نرم افزار اینا رو به عنوان اوتلایر تشخیص میده و توی مدلتون اینو قرار نمیده. و نکته دوم این که حجم اطلاعاتتون باید، یعنی اون بازای تاریخیتون باید زیاد باشه. هرچی بیشتر باشه مدل براتون فیت‌تره و خیلی راحت‌تر میتونید با اطمینان بیشتر برنامه ریزی رو برای سالهای آیندهتون داشته باشید. بریم با همدیگه توی نرم افزار این موضوع رو با هم چک کنیم و ببینیم از این فورکست و این آپشن هایی که روی فورکست میده چجوری میتونیم استفاده بکنیم. طبق روال ما میایم از یک اوردر دیت استفاده میکنیم، توی ماه پیوسته قرار میدیم و میایم چیکار میکنیم؟ سیلز رو توی ماه قرار میدیم. میریم تو تب آنالیتیک. تو تب آنالیتیک میایم فورکست رو میگیریم و روی فورکست قرار میدیم، درگش میکنیم و میاریم اینجا رهاش میکنیم. همونجور که میبینید یک سال آینده رو اومد واسه من پیش بینی کرد. ما اینجا دو تا رنگ داریم، یکی اکچوال، یکی استیمیت. اکچوال ها این تاریخ هایی که شما دارید و استیمیت اون مبحث فورکست و پیش بینیه که داره بهتون میده. رنگش رو میتونید از اینجا تغییر بدید، مثلا من خود اکچوال رو نارنجی و استیمیت رو تو حالت سبز قرار میدم. هر رنگی که خواستید میتونید به راحتی بهش بدید، مشکلی از اون بابت وجود نداره. برای اینکه ما بیایم از آپشن فورکست استفاده بکنیم، رو بخش سفید نمودارمون، بخشی که هیچ چارتی وجود نداره، کلیک راست میکنیم، گزینه فورکست، شو فورکست رو که برداریم نمایش نمیده. دوباره من میزنم فورکست، شو فورکست رو میزنم، برام نمایش میده. همون رنگ هایی هم که قرار دادیم رو کامل داره بهمون میده. دوباره کلیک راست فورکست، این سری فورکست آپشن رو میزنم. یه دیسکرایبر در مورد فورکست هست که داره بهتون اطلاعات رو میده. حتما یادتون باشه که کوالیتیتون اوکی باشه. تو بخش مدل هم مدل رو داره براتون توضیح میده. البته تو سایت خود تبلو که این پایین براتون قرار داده در مورد فورکست مدل کاملا اومده توضیحات کامل رو داده. خب من اینو کلوز میکنم، میرم دوباره روی کلیک راست میکنم فورکست آپشن. اینجا به صورت اتوماتیک تا 13 ماه آینده رو داره برای من پیش بینی میکنه. اما من میام چیکار میکنم؟ میگم به صورت ماهانه شما بیا مثلا 6 ماه آینده رو برای من در نظر بگیرید. دست خودتونه که این ماهانه باشه، سالانه باشه و تعدادش هم کامل دست شما باشه. حالت اگریگیتش رو هم اینجا میتونید تغییر بدید. خب به صورت کلی وقتی از ماه استفاده میکنید، اگریگیت هم به صورت ماهانه براتون قرار میده. ایگنور
ایگنور لاست میاد چیکار میکنه؟ ماهای آخر رو مد نظر قرار نمیده. من اگه اینو برگردونم نگاه کنید، یک ماه آخری که اینجا من فروش داشتم رو در نظر نگرفته بود. من میام اینجا از 2 ماه آخر استفاده میکنم ببینم روند رو میتونه تشخیص بده. بله. گزینه بعدی fill in missing value with zero. missing value ها رو توی مدلتون اونایی که تشخیص میده میاد و صفر قرار میده، برای اینکه شما بتونید اون داده ها رو که میسینگ هستن و از دست رفتن هم توی مدلتون نگه دارید. البته این میسینگ ولیویی که اینجا، خب گزینه فیل این میسینگ ولیو ویت زیرو هم که کاملا ازش مشخصه دیگه. میسینگ ولیو ها رو توی مدل میاد صفر میکنه که برای مدلتون مشکلی پیش نیاد. فورکست مدلش به صورت اتوماتیک، به صورت حالت فصلیه و یا کاستومش میکنید. یا به صورت مالتیپلیتیو هستش یا به صورت ادیتیو که هر کدوم رو میذارید. ببینید من به صورت مالتی کار میکنم که داره برام نمایش بده، اما چون عدد داره، عدد بالای ضریبی براتون محاسبه میکنه، شاید گزینه درستی نباشه. روی ادیتیو که قرار بدیم کاملا همون روندی رو که خودش به صورت دیفالت حالت اولش برامون قرار میده رو داره بهتون نمایش میده. این برای چه زمانیه بچه؟ اگر دیتاتون خیلی فراز و نشیب شدیدی داشت و مدل نتونست براتون پیش بینی کنه، شما از فورکست مدل میای میذاری روی کاستوم و از بخش ترند هر دو بخشی که وجود داره رو میذاره روی ادیتیو و یه بخشی هم اینتروال داره. بازه رو نگاه کنید، یک آپر باند لاور باندی هم داره بهتون میده که شما اینجا میتونید روی 99% بذارید، اون بازه بزرگتر میشه، خود خط بزرگ نمیشه، اون بازه بزرگتر میشه که بهتون کمک میکنه که دقیقتر و سختگیرانه تر این پیش بینی رو انجام بده. خب شما با یک زبانه هست یا یک افزونه هست به اسم تپای که میتونید خود پایتون رو وارد تبلو بکنید. اینجا میتونید اگر این الگوریتم دیدید که فیت نیست، میتونید از الگوریتم هایی مثل تنسرفلو هم از پایتون استفاده بکنید که براتون پیشبینی رو انجام میده. اینم از مبحث پیشبینی. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.